مهمونی جای شما خالی، دوستان بودن و زیبارویان نشسته بودن، یهو گفتن آمریکا زد، یعنی رو اپ اومد بالا. منم گفتم الان باید برم. گفتن کجا باید بری؟ گفتم باید برم لایو دارم برای بچه‌هایی که تو ایرانن، همه انتظار دارن وقتی اتفاقی میفته من بیام لایو بدم. تمام زیبارویان گفتن آرش چقدر به فکر طرفداراشه. و الان به شما بگم اصلا داشتن شما داشتن کتاب به بهانتون من میرم خبر جمع میکنم خیلی الان سکسی شده. یعنی من 21 سال کار خبری میکنم در عمرم، انقدر خبرنگار مستقل نمیدونستم که تحویل گرفته میشه کارش سکسی میشه اینجوری. به خاطر شماست. داستان چیه؟ ساعتی پیش آمریکا دوباره حمله کرده به جمهوری اسلامی، حمله که سنتکام میگه یک حمله متناسب بوده. آقای ترامپ تو لایو قبلی مگه دیده بودید؟ من ناامید شده بودم، یعنی من خودم لایو نگاه کردم شونم اینجوری پایین بود قشنگ، یعنی افتاده بودم پایین، چون آقای ترامپ اومد حتی ما رو هم دوباره گول زد. و ایشون اصلا استاد این کار است. گفت نه اتفاقی نیفتاده، آپاچی زدن و چیزی نشده، کسی نمرده. من نمیدونم. من گفتم وا ویلا این نمیخواد بره بزنه، الان داره اینجوری میگه. و اینجوری دقیقا همه ما رو سرمون گول مالید. ترامپ دوباره هنوز توی این کارها متبحر پرزیدنت ترامپ سر همه رو گول مالید. و لحظه ای که همه داشتن فکر میکردن که ممکن آمریکا دیگه جوابی نمیخواد بده، الان در جزیره قشم این چیزا که من دیدم، بندر عباس، دور و بر جزیره قشم، بندر عباس دود کردن تمام پدافند هوایی سپاه رو. یعنی در عرض چند ساعت تمام اون دکلا و مراکز فرماندهی و پدافند هوایی که اینا تازه دوباره خریده بودن از چین و همه رو زدن دود کردن آمریکایی‌ها در چند ساعت. اما برای من قضیه هنوز یه جاییش میلنگه، به خاطر اینکه ادعا میکنه که سنتکام، این آپاچی که در تنگه هرمز سقوط کرده، توسط یک پهپاد شاهد سقوط کرده. اولا پهپاد شاهد اگه قرار باشه آپاچی بزنه، از فردا پیکان جوانان هم F-35 میزنه. پهپاد شاهد قابلیت زدن هدفهای متحرک رو نداره، فقط برای هدفهای ثابت طراحی شده. پهپاد شاهد جی پی اس نداره، قدرت کنترل از راه دور نداره، سرعتش فوق العاده کمه، حدود 120 کیلومتر بیشتر سرعتش نیست. آپاچی با فکر کنم رو دنده دو بیشتر از این حرفا بخواد داره. و بعد هلیکوپتر آپاچی روش 1001 سنسور هست، 1001 سیستم روش هست که میتونه شلیک کنه، میتونه جمینگ انجام بده، راحت خلبان میتونه اینجوری فرمونه بده اون ورتر مانور بده. داستان یه جاشی میلنگه. اینی که با شاهد زدن به آپاچی همچی چیز رو من اصلا قبول نمیکنم، چون از لحاظ عقلانی شدنی نیست. و تا یه حدی انقدر اینجا در آمریکا هم راجعش سوال بوده که سنتکام میگه که یک گروه تحقیق را انداخته که ببینه آیا این پهپاد به سمت آپاچی شلیک شده بوده یا پهپادی بوده که شلیک شده بوده به سمت امارات و آپاچی در سر راهش قرار گرفته بوده، که اتفاقا این بدترش کرد. یعنی خب خلبان چی بوده؟ خواب بوده. خلبان آپاچی یه فرمون میداد در کنارش رد میشد. بعد شما اگر پهپاد شاهد رو دیده باشید، صداش از 3 کیلومتر اونورتر میاد. واقعا شوخی نمیکنم، جدا از 3 کیلومتر اونورتر شنیده میشه. یه موتور قزمیته، مثل موتور گازی داره، یه صدایی داره رو اعصاب و مخته. چجوری امکان داره که پهپاد شاهد خورده باشه به آپاچی؟ اصلا. و این یه بهانه بیش نیست. یعنی من I call bullshit on that. من نمیگم هلیکوپتر آپاچی سقوط نکرده، من میگم اینی که پهپاد شاهد بهش خورده I call bullshit on that. اصلا امکان نداره همچین چیزی، اصلا شدنی نیست، از لحاظ عقلانی، از لحاظ تکنیکی شدنی نیست که با پهپاد شاهد شما هلیکوپتر آپاچی بزنید. و اگه گفتم اگه این اتفاق میفته فردا پیکان جوانان هم F-35 میزنه. و الان توی آمریکا هم راجع به این قضیه دارن صحبت میکنن، ولی مهم نیست. بهانه دست آمریکایی‌ها داده، هر چیزی که بوده بهانه‌ای به دستشون داده که الان حمله‌ای بکنن به جمهوری اسلامی که تقریبا در جزیره قشم و دور و بر تنگه هرمز پدافند هوایی دیگه ندارن دوباره. و این قضیه که الان از یه طرف آمریکا و اسرائیل به شدت حمله دارن میکنن به جمهوری اسلامی و مواضعش رو میکوبن، برخلاف جریانی که به مطبوعات میگم لایو قبلی منو برید ببینید، شونه‌ام افتاده بود، فکر می‌کنم تموم شد دوباره همه چی. اصلا در از همین چند ساعت انقدر داستانا دیدم بابا ما هم که خودمون هی داریم میگیم اینا دارن بازی میدن، ما هم بازی میخوریم، چه برسه به جمهوری اسلامی.
و نکته اصلی الان در مورد این قضیه اینه که این داستان پهپاد شاهد آپاچی هیچ جوری تو کت من نمیره که اینجوری اتفاق افتاده باشه. یه اتفاق دیگه ای افتاده. من نمیگم آپاچی سرنگون نشده، من میگم یه اتفاق دیگه ای داشته میافتاده اونجا، یه کار دیگه ای داشتن آمریکایی‌ها میکردن اونجا. حالا توی عملیاتی بوده که به خاطر که عملیات خیلی پیچیده بوده آپاچی سقوط کرده، یا وارد یه درگیری خیلی بزرگتری شدن یه کار دیگه ای داشتن میکردن آپاچی سقوط کرده، یا رفتن بالای یک از جزیره‌های ایرانی، بالای قشمی، بالای لارکی، بالای لاوانی، یه جایی داشتن یه عملیات انجام میدادن، در حالی که میومدن بیرون خوردند و سقوط کرده. ولی اینکه همینجوری آپاچی داشته واسه خودش تو تنگه هرمز تاپ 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 میرفته، پهپاد شاهد هم اومده زده بهش، اگه شما بخواید منطقی بهش فکر کنید مقصر آپاچیه، به خاطر که پهپاد شاهد یه طرف است. پهپاد شاهد اگه شما کروکی رانندگیش هم بخوای بکشی، مقصر خلبان آپاچیه، چون میتونست یه فرمون در بالای و پایینش رد شه، نداده، رفته اون در واقع زده خودش رو به شاهد. اگر اینجوری باشه که باز میگم اصلا برای من قابل تصور نیست که این اتفاق اینجوری افتاده. و اگه این داستان درست باشه، باید تو کتاب‌های نظامی فصل جدیدی باز کنن اصلا، که پهپاد که با سرعت 120 کیلومتر میره میتونه هلیکوپتر 200 که سرعتش بیش از 200 کیلومتر هم میشه رو مورد هدف قرار بده. اما میگم این بهانه است. ما یادمون میره به سرعت که چه اتفاقی افتاده. می‌بینی به محض اینکه حمله میکنن همیران اوپ پدافند رو زدن، اینو زدن، اونو کشتن، مردم یادشون میره. این دقیقاً استیک کرد تو مخ من که چه جوری میشه پهپاد شاهد بره آپاچی بزنه، اصلا شدنی نیست. و این چه بهانه‌ایه، لای تمام بهانه ها هزار یک چیز دیگه ای میتونستن بیارن به عنوان بهانه. و الان با این قضیه یک حمله بسیار برقاسا، تمام پدافند دوباره رفته. الان جمهوری اسلامی در جنوب بیش از پیش پدافند هواییش از دست داده و قابل دسترسی تره. یعنی آمریکایی از این فرصت استفاده کردن که بزنن هرچی اون سیستمایی که بنجلی که اینا از چین خریده بودن اونا رو هم بزنن. در این حال جمهوری اسلامی یه حرکت اشتباه دیگه هم انجام داده و اونم اینه که این مذاکرات رو با آمریکا گره زده به مسئله حزب الله لبنان. و این بهترین حرکتی بود برای اسرائیل. یعنی اسرائیل بشکن داره میزنه، تو قند تو دلش آب شد وقتی جمهوری اسلامی این اشتباه رو کرد. چرا؟ گوش کنی ها. اگر جمهوری اسلامی میشه فقط راجع به داستان هسته‌ای صحبت میکرد با آمریکا، شاید به یه جایی میرسید. داستان هسته‌ای رو میشستن با ترامپ حرف میزدن، حلش میکردن، راجع به حزب الله رو لبنان رو نمیومدن وصل کنن به این. اگه این اتفاق میافتاد، آمریکا میگفت خب من مسئله هسته‌ای با این حل میکنم، تو هم برو مسئله‌تو با حزب الله حل کن و قضیه حل میشد. اما الان جمهوری اسلامی مسئله لبنان و حزب الله رو گره زد به مسئله هسته‌ای. مگه دیگه اسرائیل پاشو از روی خرخره حزب الله ور خواهد داشت؟ معلومه که اسرائیل از این فرصت استفاده خواهد کرد و ول نمیکنه حزب الله رو، چپ و راست میزنه تا شما مجبور شید که از این مذاکرات خود جمهوری اسلامی پاپس بکشه. و یک اشتباه بزرگ استراتژیک. یعنی وقتی من به شما میگم این شیعه های اثناعشری عقل توی کلشون نیست، واقعا نیست، توی دنیای موازی زندگی میکنن، به ائمه، اجنه، ملائکه اعتقاد دارن. اینا به دیپلماسی، به عقل، به علم، به منطق، به اینجور چیزا اعتقاد ندارن. 4 تا دونه اسلحه دادیم دستشون، اینا شاخ شدن فکر میکنن اتفاقی تو دنیا افتاده و الان بازی دارن میخورن. این پایان کار جمهوری اسلامیه و حکومت‌های شیعه‌ای که هستن کلا. در حالی که داره این اتفاق میفته، در حالی که همه ما حواسمون داستان اسرائیل و آمریکا و جمهوری اسلامی در منطقه خلیج فارسه، ترکیه یه حمله بسیار بزرگ شروع کرده به شمال عراق، به کردا، و داره مواضع کردا رو به شدت میکوبه الان در طول 24 ساعت گذشته. از اون ور پاکستان و طالبان هم دوباره درگیری‌هاشون شروع شده و به نظر میاد این یک جنگ منطقه‌ایه که الان داره هی گسترش بیشتر و بیشتر میشه، گسترش بیشتر و بیشتر میشه و تمام این کشورهایی که درد سر سازن، تمام این کشورهایی که تو کار صادرات تروریسم و صادرات ایده های محیر العقوله که فقط تو دنیا درد سر به وجود میاره، پاکستان و عراق، جمهوری اسلامی، همشون تو جنگ تا خرخره فرو رفتن، طالبانو همشون تا خرخره.
و این که پاکستان توی هر چقدر توی جنگ بیشتر فرو بره پاکستان، یعنی واقعا من نمیتونم به شما بگم چقدر بودن کشور پاکستان شر برای دنیا. بودن یک کشوری که اسمش نژاد پرستانه ترین اسمیه که در تاریخ بشریت وجود داره، یعنی پاکستان، اینا پاکی هن دیگه. چرا اسمشون رو میذارن پاکی؟ چون میگن بقیه نجسن، ما پاکیم. داستان پاکستان اینه، یعنی میگن ما پاکیم، مثلا شما همتون نجسید، همتون. و یک کشوری که با تفکرات اسلامی فوق العاده خطرناک جلوی واکسن زدن رو میگیرن، زنا رو زنده به گور میکنن، هنوز میرن توی کنسرت های راک و هوی متال خودشون رو میترکونن تو پاکستان. و اینکه پاکستان هر چقدر بیشتر توی این جنگ وارد شه، هر چقدر بیشتر پاکستان توسط اون گروه های تروریستی که سالها و سالها خودش پولشون رو داد، مثل طالبان، اینا همه میرفتن تو مدرسه های پاکستان درس میخوندن، واسه آمریکایی‌ها مشکل به وجود می آوردن، واسه غرب مشکل به وجود می آوردن. تا حقشونه. تا وقتی که این کشور پاکستان وجود داره، رنگ تروریسم از جهان رخت بر نخواهد بست. پاکستان باید بشه همون، تبدیل بشه به اون چیزی که واقعا هست، چند پاره بشه. پاکستان باید چند پاره بشه واقعا، به خاطر که کشور نیست، بر اساس قبایل، بر اساس اعتقادات مذهبی. الان پاکیا شما برید نصف لندن رو گرفتن، هر کدومشون هم یه عقاید مخصوص، و یکی شیعه است یه جور دیوونه است، یکی سنیه یه جور دیوونه است. هر کدومشون یه سری عقاید و اعتقاداتی دارن که اصلا با دنیای غرب سازگار نیست. اومدن این داستان پاکستان و افغانستان و جنگشون هم من به فال نیک میگیرم برای یک منطقه و برای جهانی بدون اسلام افراطگرا، برای جهانی بدون اسلام سیاسی، برای جهانی که تمام این گروه های تروریستی، تمام این گروه های اسلامگرایی که خون مردم رو تو شیشه کردن و حق مردم خودشون رو میخورن و میرن جای دیگه جنگ را میندازن، تا خرخره توش فرو برن، تا خرخره، تا دونه دونشون. این یه نکته. نکته دیگه، ببین من اینجا توی واشنگتنم، من این شهر رو خوب میشناسم. پرزیدنت ترامپ رو از زمانی که سلبریتی بود تعقیب میکنم، را حرفاشو گوش کردم، سخنرانیاشو دیدم. 40 سال ایشون مخالف جمهوری اسلامیه، 40 سال بیشتره. میگه باید بریم اینا رو بزنیم، باید بریم. از اون موقعی که گروگانگیری بوده، جز معدود آدمایی بوده که میگفته باید بریم به ایران حمله کنیم، اینا ارتش ندارن، اینا یه مش دزدن، یه مش گانگسترن. این حرفای یه روز دو روز نیست، بر اساس منافع شخصی. و توی ایران مردم عزیزان من، توی ایران اتفاقا مردم ایران اینو اتفاقا خیلی بهتر میفهمن. بیشتر ایرانیای خارج از کشورن که به هیچ صراطی مستقیم نیستن، بیشترش هم به خاطر اینه که مطبوعات گوش میکنن، مطبوعات مزخرف و اون پابلیکیشن های دو قرونی و دوزاری که الان وجود داره، چه در مطبوعات فارسی چه در مطبوعات انگلیسی، و شستشوی مغزی داده میشن. ولی وقتی مردم ایران رفتن در ژانویه همین امسال تظاهرات کردن و 10,000 نفرشون توسط رژیم جمهوری اسلامی به قتل رسیدن تو خیابونا، که ویدیوهاشو ما داریم میبینیم، هنوز پشتمون میلرزه، این دست آمریکا و اسرائیل رو فورس کرد. اینا آدمن. ویدیوهاشو گذاشتن برای پرزیدنت ترامپ. اون چیزی که ما شنیدیم ناتانیاهو هک کرده بودن تلویزیون‌های مداربسته، دوربینای مداربسته خود داخل تهران، و صحنه‌هایی که میرفتن تیر خلاص می‌زدن بالای سر هر کدوم از اینا رو به پرزیدنت ترامپ نشون دادن. ایشون میگن بلند می‌شده اینجوری دستشو مینداخته بالا، میگفته وات د هل، میرفته قطع می‌کردن، دوباره میومده. اینا آدمن. وقتی این اتفاق افتاد، دست آمریکا و اسرائیل و مردم ایران فورس کردن و اینا مجبور شدند که وارد جنگ بشن زودتر. و الا عزیزان من، طرح آمریکا و اسرائیل برای جنگ با جمهوری اسلامی ماه جولای بود، یعنی ماه بعد. مثل جنگ 12 روزه، از لحاظ هوا عالیه، از لحاظ اینکه صاف، ابر کمتر وجود داره تو منطقه، عملیات به راحتی میشه انجام داد، روزای بارونی کمتر داره. از لحاظ منطقه نظامی قرار بود اینا جولای حمله کنن. شما مردم ایران که رفتید اونجا قیام کردید و جلوی جمهوری اسلامی ایستادید و رشادت نشون دادید و همه کشته دادید، دست آمریکا و اسرائیل رو فورس کرد. اینا مجبور شدن سریع بیان یه سری تجهیزات بریزن، مهمات بریزن، و 40 روز به کوب زدن. تموم شد مهمات. اصلا برنامه ریزی نشده بود برای اینکه بخوان اون موقع حمله کنن.
و بنابراین اگر شما هر چی دلتون میخواد میتونید بیاید بگید. من وکیل وصی ترامپ نیستم، ولی میخوام اینو بفهمید اگه این داستان شما بذارید روی خط، اون وقت خودتون بهتر متوجه میشید که چه اتفاقی میفته. و ماه جولای ماه دیگه است. بذار جام جهانی تموم شه، بذار فورت آف جولای بگیره 250 سالگی آمریکا تموم بشه، بذار یه سری طرحاشو انجام بده. به شما قول میدم جمهوری اسلامی رفتنیه. ویدیو ساختم 2 هفته پیش، گفتم 60 روز دیگه جمهوری اسلامی بیشتر نیست. الان خیلیش مونده باشه 50 40 خورده ای روزشه. و آخرای جمهوری اسلامیه. اینا هیچی ندارن، هیچی نیستن، هیچی. همه میتونن بازیشون بدن در این وضعیت. و نگرانی من الان ندارم که چه اتفاقی میخواد بیفته در مرحله بعد. خیلی خوشحال شدم که این اتفاق افتاد امروز و آمریکا اینجوری محکم حمله کرد پروپورشنال. میگم امروز ظهر اگه لایو منو میدید شونا هم آویزون بودی، گفتم تموم شد نمیزنه. با اون صحبتایی که آقای ترامپ کرد سر هممون رو گول مالید واقعا. و دمش کرد. یه سری از اتفاقاتی که در حاشیه این قضایا افتاده، یک میگن این هلیکوپتر آپاچی رو که زدن، حالا ما نمیدونیم باز داستانش چی بوده، 2 تا شهپاد آمریکایی که شهپاد میشه این قایقایی که مثل پهپاد میمونن، خودرانن و ای آی دارن و کسی توش نیست، انسان توشون نیست. 2 تا شهپادی که مال ایالت تگزاس هم هستن، یعنی یه کمپانی میسازه که در ایالت تگزاسه. برای اولین بار عملیات سرچ اند رسکیو انجام دادن برای این خلبانا و این شهپادایی که درون داشتن خودشون رفتن پیدا کردن این خلبانا رو و آوردن نجاتشون دادن، آوردنشون بیرون. این یه خبر که داستانی که من شنیدم تو این قضایا برام خیلی جالب بود. و خبر دیگه همینه که الان آمریکایی‌ها فعلا عقب نشستن، میگن عملیاتشون به پایان رسیده. باید جمهوری اسلامی آیا جرأت میکنه پاسخ بده یا خیر. اگر پاسخ بدند میتونن انتظار داشته باشن که واقعا خاک اونجا رو به توبره بکشه این دفعه آمریکا، یعنی خودشون هم میدونن. این بار میتونن انتظار داشته باشن که قشنگ بزنن شخم بزنن همه چیزو. اگه نزنن کم آوردن جلوی گروه‌های نیابتیشون چی دارن بگن. ضمن اینکه گزارش‌های دیگه هم که از عراق میاد بیرون، یه سری گزارش‌های تایید نشده وجود داره که اسرائیل و آمریکا در حال حمله کردن به گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در عراقن. این چند ساعته من رو اکس دیدم، فقط فعلا هنوز جایی تاییدش نکرده. بنابراین محکم بشینید، این داستان تازه شروع شده. آب میوه چای قهوه بردارید. میگم ساعت 10 شب تا گفت، یعنی اتفاق افتاد تا گفتن اینجوری ما مهمونی بودیم. گفتم من باید برم. گفتن چرا؟ گفتم به خاطر که بیننده ها منتظرن. گفتم باید برم این لایو رو بذارم. آرمان جانم خواب همونجوری که میبینید، ولی اومدم به عشق اینکه سریع بهتون بگم این اطلاعات این آمارا بهتون بدم، بدونید چه اتفاقی میفته، بدونید بچه‌هایی که تو ایرانن بدونن ما به فکرشون هستیم، بچه‌هایی که تو ایرانن بدونن ما در حال خوشیمون تو مهمونیمون هم که میریم باز به فکرشونیم. یه اتفاقی میفته میگیم بچه‌های ایران. و اینو به عشق بچه‌های ایران من واقعا انجام میدم، فقط واسه اینکه بدونن تنها نیستن. و دمشون گرم. اگه کامنت هایی که بچهای داخل ایران میذارن درس منو بیاید بخونید، واقعا اینقدر عمیقه. حالا بقیه لطف دارن و همه میان یه صحبتی میکنن و دستت درد نکنه و مرسی، ولی بعضی از این بچههایی که داخل ایرانن میاد یه داستانی از زندگی خودش تعریف میکنه، یک دریچه‌ای به من میده از اون چیزی که اتفاقاتی که در داخل ایران میفته و طرز تفکر این بچه‌ها که برای من خیلی ارزشمنده. بچه‌های داخل ایران الان امیدشون بیشتره از ایرانیان خارج از کشور. میگم متاسفانه ایرانیان خارج از کشور به دلیل اینکه فقط به یه سری مطبوعات مزخرف و دوزاری فارسی و انگلیسی گوش میکنند شستشوی مغزی داده شدن. ما خودمون که به زیر و زبرمون آقای ترامپ رو تعقیبش میکنیم و میدیم چه خبره، همه چیشو میدونیم و خانواده‌شو میشناسیم، همه چیش تعقیب میکنیم، یه جاهایی تحت تاثیر این مزخرفات پروپاگاندای اینا قرار میگیریم. و شما قرار نگیرید. بچه‌های ایران در این زمینه زرنگ‌ترن. باور کنم منم زرنگ‌ترم. اونا 6 تا پله اون ورترش هم می‌بینن. خیلی‌ها تو ایران دارن میان به من میگن که از وقتی شما میایین تحلیل‌ها رو می‌کنید ما هم دیدمون تغییر کرده. داریم نگاه می‌کنیم مسائل یه جور دیگه می‌بینیم. خودمونم قبل از اینکه بیان کپیتال ریپورت رو نگاه کنیم به اون نتیجه رسیدیم. خیلی‌ها این الان میان به من میگن. و این ارزشش برای من خیلی بیشتر از یه لایو یا یه امپلویمنت با 4 تا از این شبکه‌های فک هستنیه که گیت کیپر این ور و اون ورن و به دنبال اینن که فقط 4 نفر استخدام بکنن و اینا رو هر حقوقی که میگیرن یه درصدی بذارن تو جیبشون.
برای من خیلی بیشتر ارزش داره این رابطه که اینجوری وجود داره. واسه همینه که موندم، واسه همینه که کپیتال ریپورت رو ادامه میدم، واسه همینه که این یوتیوب رو دارم، واسه همینه که نمیرم تو هیچ کدوم از این تلویزیون‌های دوزاری. تنها چیزی که وجود داره، میدونم که تلویزیون ندای آزادی خودشون زنگ زدن، تو لس آنجلسن، از من اجازه گرفتن، گفتن ویدیوهای یوتیوب تو پخش میکنیم. ما هم گفتیم باشه چشم، برای بچهای ایران تو ماهواره میذارن پخش میکنن، 1 قرون پولم ازشون نمیگیرم، 1 سنت ازشون نمیگیرم واقعا. به بقیه شبکه‌های شنیدم شبکه‌های دیگه ایرانی هم بعضا برمیدارن این ویدیوهای یوتیوب منو میذارن. اگر شبکه فارسی زبان هستید به داخل ایران، برنامه ماهواره‌تون پخش میشه، برای مردم ایران پخش میشه، شما مجازید که این ویدیو رو بردارید و در ماهواره‌تون نشون بدید. هیچ وقت هم من ازتون شکایت نخواهم کرد. این ویدیوها برای مردم ایرانه. هر چقدر بیشتر شنیده بشه، هر کی کمک کنه که این ویدیوها به گوش مردم ایران برسه، دمش هم گرم، ازشون تشکر میکنم. بچهای تیمم خوابن الان، ولی یه شاوتاتی باید بدم. اگر واقعا کیفیت ویدیوهای یوتیوب ما رو دیده باشید، خب دیگه اصلا تغییر کرده کلا در 1-2 ماه گذشته. ویدیوهای اینستاگرام الان یه تیم وجود داره شورت میزنن، بچه‌ها خیلی دقیق شدن، خیلی خوب پیش میرن. بخش بسیار بزرگیش به خاطر فیدبک شماست. من چیزی که به این بچه‌ها میگم، همشون توی تکنیک‌های خودشون درجه 1ان. فقط میگم برید حرف مردم رو بخونید، فیدبک دریون باشید، ببینید دارن چی پابلیش میشه، کارو تعقیب کن. پابلیش میشه، کار تعقیب کن، مردم باش، برو ببین کی لایک کرده، کی لایک نکرده، چی گفته. شاید 4 تا انتقاد کرده باشن درست باشه، ازش یه دونه هم یاد بگیری کارتو بهتر میکنه. و الان میبینید تیم روی اینستاگرام تغییر کرده، بهتر شده، ویدیوها تو یوتیوب تغییر کرده، اصلا زمین تا آسمون فرق کرده. یه ویدیوهایی میزنیم مثل ویدیوهای جاویدبان، الان بیشتر و بیشتر شده. بچه‌ها میان داوطلب میشن، خیلی ها داوطلبانه دارن به کپیتال ریپورت کمک میکنن. خیلی آدما هستن که زندگیشون، کارشون ارزش داره، شاید ساعتی صدها دلار در بیارن، وضع زندگیشون رو میذارن کنار، کارشون رو میذارن کنار، میان به عشق بچهای ایران به کپیتال ریپورت کمک میکنن. در سرتاسر دنیا ما داریم. من واقعا خوشحالم از اینکه این تیم داره بزرگ و بزرگتر میشه. یه خبری هم بهتون بدم به زودی، یه وبسایت خبری دارم میزنم. وبسایت بیشترش اومده بالا، یه وبسایت کاملا متفاوتی است از لحاظ منابع خبری. یعنی شما اگه وبسایت‌های فارسی زبانه بخونی، انگار کپی پیست کردن از رو هم دیگه، تو قیافشون هم شبیه هم دیگه است، به خاطر که همشون میدن به یه تیم بسازه. یعنی تیم سازندشون همشون یکی، من میدونم اصلا قیافشون کپی برابر اصله، واقعا انگار کاغذ کاربن گذاشتن یکی یکی کپیشون کردن. این وبسایت خبری که من دارم میذارم کاملا متفاوته، قیافش متفاوته، از AI استفاده میکنیم ما در خیلی از جاهاش خواهید دید، به زودی میاد بالا، تو همینجا معرفیش میکنم. امیدوارم که مورد توجه همتون هم قرار بگیری، یه جایی باشه برای خبرهای فوری این چنینی. همیشه من نمیتونم بیام یهو بپرم بیام واسهتون لایو بدم، بعضی وقتا هم خبرها رو از طریق وبسایت راحت‌تر میشه تعقیب کرد. اپ اندروید هم داره، اپ آی او اس هم داره، اسمش رو فعلا بهتون نمیگم، به زودی خواهد اومد بیرون. امیدواریم روز 15 ماه جون که میشه بودن 1 هفته دیگه یه سافت لانچ داشته باشیم و بعد از اون امیدواریم که تا 20-21 ماه جون بتونیم یه در واقع کل وبسایت دیگه بالا بیاریم و بتونیم وبسایت رو به صورت کامل لانچ کنیم. این هم یه سری از آپدیت هایی که در مورد کپیتال ریپورت وجود داشت. در مورد اینکه مرحله بعدی چی میشه، امریکا که خب ضربه‌شو زد، از این فرصت ها استفاده خواهد کرد امریکا که فعلا دور و بر تنگه هرمز پدافند جمهوری اسلامی رو هر چقدر میتونه ضعیف‌تر کنه. اسرائیل هم استفاده خواهد کرد برای اینکه پدافند جمهوری اسلامی رو در غرب ایران و در تهران کاملا ضعیف کنه و از بین ببره. هر چقدر بهانه بهش بیشتر بده جمهوری اسلامی، موشک پراکنی‌های مسخره‌شون رو انجام بدن، هر چقدر بیشتر بهانه بدن اینا بیشتر خواهند زد. یادتون نره که آقای ترامپ داشت میگفت 2 روز 3 روز دیگه ما توافق داریم میکنیم، این داشت به اونجا هم میگفت میخواست برسه، بعد یهو الان میبینیم داستان کامل تغییر کرد. و بنابراین مذاکره که کشک بود، کشک هم خواهد موند، اختلافاتشون انقدر زیاده که اونجا نخواهد رسید. مرحله بعدی برای جمهوری اسلامی چه خواهد بود؟ مرحله بعدی برای جمهوری اسلامی که نه راه پس دارن نه راه پیش، جمهوری اسلامی مجبوره به این موشک پراکنیاش فعلا ادامه بده. احتمالاً به نظر من دوباره شروع خواهد کرد به کشورهای منطقه حمله کردن. ولی چیزی که خنده داره اینه که آتش بس هنوز برقراره، این در حالی که به هم حمله میکنن میگن نه آتش بسه.
در همچین دنیایی ما داریم زندگی میکنیم. اینا به کی میتونی توضیح بدی؟ در کجای تاریخ میتونی توضیح بدی که آقا ما آتش بسیم، بعد یه روز در میون این حمله میکنه به اون حمله میکنه به این موشک میزنه، اون پهپاد میزنه، اون آپاچی میبره، همینجوری درگیری دارم، ولی آتش بس هم هست در این حال. واقعا خنده داره. یعنی در همچین دنیایی ما الان واقعا داریم زندگی میکنیم و اینکه بفهمیم هر کدوم از این داستان ها بخشیش تراژدی تلخه، بخشیش به خاطر اینه که 47 سال هر کثافتی که جمهوری اسلامی در دنیا زد، هر کاری که این فرقه تبهکار جنایتکار دزد بی سواد انجام دادن در دنیا سرش کرد اونور و 47 سال اجازه داد مثل یه مرض اینا در دنیا پخش بشن. در اون ویدیویی که اعلیحضرت محمد رضا شاه پهلوی انجام داده بود، مصاحبه که با دیوید فراست بود، بهش اشاره میکنه. منم گذاشتم یوتیوب، قطع کرد پدر سگ ما رو. داره اونجا میگه شاه میگه من اگر میومدن لیبرالا و کسایی که آزادی خواه بودن و اینا میومدن سراغ من که یک شاهی هستم که یه سیستم حکومتی داریم، 99% هم اگه کارم درست بود، اون 1% رو میومدن بهم گیر میدادن، میگفتن تو رو باید بکشیم پایین چون تو شاه بدی هستی، 1%ش خراب بوده. بعد خمینی میاد سر مردم رو میبره، اعدام میکنن، میکشن. این لیبرالا میگن نه این فرهنگشونه، بریم باهاشون دیالوگ داشته باشیم، دیالوگ داشته باشیم باهاشون. اینه دلیلش، اینه که ما الان رسیدیم به این نقطه‌ای که واقعا خنده داره. دلیلش اینه که عمو ترامپ نمیتونه بیاد مستقیم به ما بگه چه اتفاقی داره میفته. هر لحظه باید یه حرکت شامورتی جدید بزنه، یه حرکت جدید انجام بده، به خاطری که 47 سال دنیا روی یک سری اصول مسخره بنا شده بود و همه اجازه داده بودن که این حرومزاده ها برسن به جایی که وقتی شما صحبت های اینا رو گوش میکنید، وقتی میبینید واقعا به اندازه یه سوس که نمیفهمن، کلتو میگیرید چجوری که ایرانو گرفتن، ایران این همه مخ توش هست، این همه آدم خفن توشه، چجوری به دست اینا رسیده؟ و به خاطر همینه که این اتفاقا میفته، به خاطر اینه که این شامورتی بازی ها هست، به خاطر اینه که تئاتر وجود داره الان، به خاطر اینه که الان ترامپ نمیتونه بیاد دو کلمه راست بگه به ما. یه روز میاد میگه همین الان ما داریم مذاکره میکنیم، نه آپاچی زدن مشکلی نیست، اب نداره، کسی کشته نشده، 2 دقیقه بعد بوم. دلیلش اینه و تا وقتی نظام جمهوری اسلامی از بین نره، تا وقتی که دونه دونه سنگرهایی که اینا دارن فتح نشه. خیلی ها میان و میومدن به من میگفتن با آقای ترامپ بگو 2 تا بمب میزنن اینا میرن. کجا میرن؟ اینا جایی ندارن برن. اعلی حضرت محمد رضا شاه پهلوی که اینقدر دوستش داشتن تو دنیا، حالا میتونست بره آمریکا، میتونست بره باهاماس، اینا کدوم گوری میتونن برن؟ اینا افغانستان و سودان هم راشون نمیدن، اینا همونجا موندن، هیچ جای دیگه ای وجود نداره که بخوان برن. اینا هم تا آخرین لحظه اونجا خواهند بود، دونه دونهشون، و دونه دونهشون رو بعد رفت شکار کرد. هیچ راه دیگه ای وجود نداره، هیچی. یا با تسلیم شن، کامل تسلیم شن، یا باید رفت دونه دونهشون رو شکار کرد. اینا جایی نمیرن، اینا همونجان. اینا ایران رو گرفتن، غصب کردن، جایی بهتر از اون گیرشون نمیاد. فکر می‌کنی کجا گیرشون میاد؟ قطب شمال و جنوب مگه بتونن برن با پنگوانا بخوام بشینن؟ کی اینا رو راه میده تو دنیا؟ جایی ندارن اینا برن، تموم شدن اینا، تموم شدن. خودشون هم میدونن، وای میستن تا آخرین لحظه مقاومت خواهند کرد، بکنن، مشکلی نیست. دونه دونهشون از تو سوراخ میکشن بیرون، موشلی بزرگشون رو کشیدن از سوراخ بیرون. دانشجوی شریف اومده موش مرده گذاشته روی درخت، اخراجش کردن. یعنی از خودشون سمبل ساختن. موش مرده اید شما، تا ابدم خواهید بود، همتون بودید، نه فقط شما. علیتون بود، حسینتون بود، حسنتون بود، تمامتون موش مرده بودید. تمامتون فقط تو کار توطئه بودید، تو کار دروغگویی بودید، مزخرف گویی، تو کار اینکه کتابای دیگران رو بدزدید به اسم خودتون بزنید. هنوزم هستید. کوتیشن میذارید از مثلا لویی پاستور که راجع به امام حسین حرف زده، از خودتون در میارید. همیشه کارتون تقلب بوده در همه جای اسلام از روز اول. اینا اگه شما بخونید 99%ش کتاب تورات و انجیله، همه رو رفتن یکی یکی تقلب نوشتن، عین اون گذاشتن این تو کار. اینا اینه، اینا آدمای اینا یه دین و مذهب مثل اون چیزی که یهودی ها هستن و مسیحی ها هستن نیستن. اینا سعی میکنن یه قدرت سیاسی باشند، به بقیه حمله کنند، وارد هر جامعه‌ای بشن، اول با لبخند و دوستی و عین اون چیزی که خود محمد انجام داد در مکه که بود.
محمد لبخند میزد. شما دو جور سوره داری در قرآن. اگر میخواید بفهمید جمهوری اسلامی چیه، اگه قرآن نخوندید نمیفهمید. قرآن رو برید بخونید، برید بخونید تا بفهمید که کجا جا به جاش اون آیه هایی که وجود داره، اون آیه هایی که میگه زنا باشون باید چجوری رفتار کرد، با کفار چجوری باید رفتار کرد، با گروه های فرقه های دیگه، با مذاهب دیگه چجوری باید رفت ساختموناشو خراب کرد. اینا همه تو قرآن هست، اینا نص صریح قرآنه. اون کاری که طالبان انجام میده قرآن اصلیه. اسلام اصلی اونه. اسلام اصلی اون چیزی که داعش انجام میداده، اون اسلام اصلیه. و شما اگه بری قرآن رو بخونی، دو جور سوره وجود داره: سوره مکی، سوره مدنی. مکی اون موقعی که محمد در مکه بوده، و مکه شما اگر بری تاریخ رو بخونی یه جایی بوده مثل لاس وگاس. اون موقع همه میرفتن اشغال میکردن و پول خرج میکردن و از جاهای مختلف لباس و پارچه می آوردن میفروختن و یه سری از این بت‌های مختلف، هر کدوم بت داشتن. الله هم یکی از بت‌ها بوده. پدرش هم عبدالله کسی بوده که پای همین بت الله وای میستاده. تا مکه بوده، زیر فشار بوده، بهش محل نمیدادن، هی دنبال پول و پله بوده، با خدیجه میچرخید این حرفا. اگر شما آیه های مکی رو بخونی، همه صلح و دوستی و خوبی و به مامانت خوبی کن و به همسایت خوبی کن و به دوستات خوبی کن و به محض اینکه پاشو میذاره توی مدینه، که اکچولی مدینه اونجا یه قبیله یهودی دعوتش میکنه و میبرنش اونجا و اینا فکر میکنن که محمد دارن میارن اونجا. این باعث میشه که رونق بده به اون شهر. نمیدونن که آخرش خود محمد میاد میشه قاتل جونشون. اول همه همون یهودی ها رو میکشه، اول همه. و بعد دعوتش میکنن. به محض اینکه میره مدینه و اونجا یه قدرت سیاسی تشکیل میده، آیه های قرآن رو بخونی اصلا کامل دیگه عوض میشه. تمام آیه های مدنی همش میکشمتون. الله اصلا دیگه شده یه موجودی که انگار اینفرنو، انگار شما داری توی جهنم زندگی میکنی. از اول میگه پدرتون رو در میارم، تو حلقومتون آتیش میریزم، تو ماده مذاب میکنمتون، از گیسا ویزونتون میکنم. یک ضرب. و اسلام اینجوری کار میکنه. اول میان لبخند میزنن، به پدر خوبی کن، به مادر خوبی کن، به همسایه خوبی کن. حکومت رو که گرفتن، میان و اون جهنم و سر تمام کسایی که توی سیستمشون نباشن سر همشون میارن. تا وقتی اسلام سیاسی هست، دنیا رنگ آسایش و آرامش رو نخواهد دید. و مایی که ایرانی هستیم و در داخل کشورهای دیگه زندگی میکنیم، باید اینو به همه دنیا بگیم. باید بگیم بلایی که سر مردم ایران اومد نمیخوایم واسه کشورهای دیگه اتفاق بیفته. و خلاصه دم همتون گرم. البته انتظار نداشتم که اینقدر این لایو ادامه پیدا کنه، ولی خیلی خیلی سپاسگزارم از اینکه تو این لحظه با من بودید. یکی دو تا پرسشم جواب بدیم و شب بخیر رو بگیم و بریم. 2691 نفر تو لایو هم برای ساعت 10 شب خیلیه. درود به همه شما. همه. فرهود جان، درود به فرهود جان. دم شما گرم. میگن your breath is warm. دم شما گرم. خیلی سپاسگزارم همه بچه ها. سوال پرسشی من نمیبینم، فقط دارم میبینم بچه ها خیلی لطف دارن همشون. میگن جنگ واقعی کی شروع میشه. جنگ واقعی عرض کردم این داستان، یعنی ببین به اون مدلی که جنگ 40 روزه بود، اگر قرار باشه به اونجا برسه، جایی که روز آخر جمهوری اسلامیه. و عرض میکنم این تحلیل بنده است، ولی بر اساس چیزایی که در این شهر شنیدم، در شهر واشنگتن دی سی، از آدمایی که تو این شهر، همه اینجا واقعا وقتی تو این شهر میری بیرون، انگار یه لینکدین واقعیه، انگار یه لینکدین ریله. یعنی شما میری، آدمه رو رد میشه، یکی سفیره، اون یکی جراحه، اون یکی رئیس بانک جهانیه، اون یکی نمیدونم. هر کی وقتی نگاه میکنه انگار تاپای لینکدین رو برداشتن گذاشتن اینجا. و اینا اطلاعاتی که دارن، چیزایی که تو شرکت های خودشون فقط میشنون. بعضی وقتا این شرکت های خصوصی، مخصوصا اونایی که تو وال استریتن، اطلاعاتشون خیلی بهتره تا مطبوعات، چون اینا از روی این داستان پول در میارن. بنابراین گوششون رو اینجا تو این شهر گذاشتن رو زمین که ببینن چه اتفاقی داره میفته. از توی این شهر ما میشنویم طرح و برنامه این بوده که ماه جولای حمله صورت بگیره. از اولش هم قرار بود ماه جولای صورت بگیره. و همونجوری که بهتون گفتم، قتل عام مردم ایران و اینکه مردم ایران رفتن تو خیابون باعث شد که دست آمریکا و اسرائیل فورس بشه، مجبور بشن بیان واکنش نشون بدن.
بنابراین تا اون موقع، تا ماه جولای، جام جهانی تموم شده، فورت آف جولای تموم شده، 250 سالگی آمریکا تموم شده. از ماه جولای تا سپتامبر وقت دارن بکوبن، تنگه هرمز رو باز کنن، نفت دوباره جریان پیدا بکنه. از سپتامبر تا ماه نوامبر انتخابات میان دوره آمریکاست. اگه این کار از سپتامبر تا نوامبر انجام بده، سپتامبر، اکتبر، نوامبر، 3 ماه وقت داره اونجوری پرزیدنت ترامپ که قیمتا رو همه رو بیاره پایین، داستان کاملا برگردونه. و اگه این کار رو انجام بده، از جمهوری اسلامی استفاده کرده. یعنی اگر این کار ترامپ اینجوری تمومش بکنه که انتخابات میان دوره‌ای رو در آمریکا ببره، به خاطر این، اولا به شما بگم چشم دموکرات‌ها از چشش حدقه میزنه بیرون. یعنی من خبرنگارایی دارم که تو کنگره هم هستن، بعضیاشون هم شما رو هم میشناسید، که اینا اینقدر مطمئنن که الان حزب دموکرات برده و ترامپ کارش تمومه و فلان و اینا، الان از حالا دارن صحبت استیزا میکنن بلند بلند. اگر ترامپ اینو پول اوت کنه و توی انتخابات میان دوره‌ای موفق بشه، برای اولین بار در 50 سال اخیره که دولتی که کاخ سفیدو داشته در کنگره هم تونسته به پیروزی برسه، اگه این کارو بکنه، از جمهوری اسلامی استفاده کرده، انتخابات میان دوره‌ای رو برده، افکار عمومی آمریکا رو برده، دموکرات‌ها رو سکه یک پول کرده که هستن همینجوری هم، کشورهای عربی رو همه رو آورده زیر پیمان ابراهیم، خفت ژاپن، کره جنوبی، چین اینا رو گرفته، مسئولیت‌های خودش رو الان تو پاسیفیک کم کرده. آقای ترامپ بی سر و صدا کشید یه سری از نیروهاشو بیرون، گفت ما چرا ما باید بریم بخوایم یه سری جزیره‌های مال ژاپن و فیلیپین و اینا رو ما بخوایم بریم ازش حفاظت کنیم؟ راست میگه، کار آمریکا نیست، پلیس دنیا نیست که بخواد بره حفاظت کنه. خودتون برید با چین داستاناتون رو حل کنید. و اینا رو هم کشیده بیرون، الان هم ازشون استفاده میکنه. بچه‌هام برمیگردن خونه، سربازای آمریکایی هم موقع برمیگردن خونه در ماه نوامبر، میشه بهترین سناریو. این بهترین سناریو، اگه این بهترین سناریو قرار باشه اتفاق بیفته، کلیدش تو ماه جولایه. پاسخ به سوال شما. ام، ببین عزیزم، شما هر چقدر دلتون بخواد میتونید راجع به آقای ترامپ صحبت کنید و بگید شما تو واشنگتن دی سی نیستید. یه سری هم از آقای ترامپ متنفرن، منم وکیل وسیع ایشون نیستم که بخوام بگم آقای ترامپ خوبه یا بده، ولی میبینم که چقدر کارش درسته. یعنی وقتی یه اتفاقاتی میفته که حتی ما رو هم بازی میده، انقدر ایگوی گنده ای ندارم که خودمو بزنم به اون رو بگم نه چی شد. ما هم نفهمیده بودیم، ما هم بازی خوردیم تو این قضیه، به خاطر که ایشون واقعا اون شطرنج 4 واقعا 4 بعدیشو بازی میکنه. حالا یه جاییش موفق میشه، یه جاییش موفق نمیشه، دلیلی هم وجود نداره شما عاشق آقای ترامپ باشید. اما این مزخرف که ایشون خیانت کرده به مردم ایران، ازش استفاده که مزخرفی بیش نیست. یک مزخرفی که یا شما نادانی داری این حرفو میزنی، یا ارزشی جمهوری اسلامی و سپاهی هستی داری این حرفو میزنی. از این دوتا حالت دیگه ای من نمیبینم. پرسش بعدی. جورج بوش میگن سال 2002 میدترم برد. بله، جورج بوش میدترم برد در سال 2002. اون داستان عادی نبود، قضیه 9/11 بود. میدترم ایشون موقعی برد که هنوز تقریبا 1 سال از 9/11 نگذشته بود و هنوز دولتش خیلی های بود. اون موقع درصد محبوبیت دولت جورج بوش نزدیک 70% بود، اصلا نداریم تو تاریخ جدید آمریکا. بنابراین ایشون، بعدش هم آقای جورج بوش، به خاطر که ایشون یه خورده تفلکی هم بودن و خیلی هم مذهبی بودن و داستانای مسیحیت و این حرفا، ترامپ از این جور داستانا هم نداره. یعنی ایشون یه بخشی هم که ازش استفاده میکرد آقای جورج بوش که بتونه در انتخابات موفق بشه، بخش مسیحیان تبشیری بود، خیلی هم مسیحیان دیگه پشتش میومدن. ترامپ دین و ایمون نداره، از این زمینه خیلی متفاوته. درود به همه شما، درود به همه بچه‌های کپیتال ریپورت، بچهای ممبر. سپاسگزارم از همتون. یه ویدیو گذاشته بودم واسه بچهای ممبر، امیدوارم همتون دیده باشید. کتاب آخرین سفرش رو اثر ویلیام شاکراس رو یه تحلیل کردم. بخوره کتابی بود که من 11 سالگی اولین بار خوندم، البته به زبان فارسی، ولی خب نسخه انگلیسیش گیر آورده بودم برای بچهای ممبر. هفته یه بار یه ویدیو واسه بچهای ممبر میذارم. سپاسگزارم از اینکه یه لایو دیگه با من بودید، از این 2744 نفری که تا حالا تو این لایو اومدن. سپاسگزارم از دوستانی که دونیشن فرستادن. تا لایو دیگر، جاوید شاه، پاینده ایران و بدرود.